دفاع کردن توی FC26 بعد از کار توی معدن سخت‌ترین کاریه که میتونید انجام بدید، البته اگه با روشی که پارسال دفاع میکردید دفاع کنید. یو پسر به BS Game Show خوش اومدین. توی این ویدیو میرم سراغ روش دفاع کردن توی FC26 که از پارسال خیلی سخت‌تر شده و باید روش دفاع کردنمون رو امسال عوض کنیم. پس بدون معطلی بریم سراغ ویدیو. اول از همه بریم سراغ مدل دفاع کردن که تاکتیکال و ادوانس بینشون باید انتخاب بکنیم که فرقشون توی بدن گذاشتنه که داخل ادوانس اگه بخواید به حریفتون بدن بزنید باید زبدر یا A رو بزنید تا این کار رو انجام بدید، ولی توی تاکتیکال این دکمه وجود نداره و جفت بدن زدن و پا انداختن میره داخل یه دکمه و خود بازی تصمیم میگیره که چه زمانی از کدوم استفاده بکنه. و با این که امسال خیلی‌ها میگن تاکتیکال بهتره، ولی به نظرم هنوزم ادوانس میتونه گزینه بهتری برای دفاع کردن توی بازی باشه که بهتون میگم توی چه شرایطی باید ازش استفاده بکنید. توی بازی وقتی بازیکن از روبرو بهتون نزدیک میشه با زدن دایره یا B روی تنظیمات کلاسیک دسته میتونید پا بندازید و توپو بگیرید، و اگه وقتی دارید این کارو انجام میدید با نگه داشتن R1 دایره یا B رو بزنید میتونید وقتی که توپو زدید توپو کامل رد بکنید، ولی امسال مثل پارسال نیست که توپو بزنید و توپ بازم برگرده به حریفتون. پس همون دایره کافیه، ولی با این کار بازیکنتون خشن‌تر تکل میزنه. ولی وقتی هم بازیکن حریف هم مدافع شما جفتتون توی یه سمت دارید حرکت میکنید میتونید با 2 بار زدن زبدر اینجوری بدن بزنید. البته امسال بازیکنتون فقط با داشتن پلی استایل بروزر میتونه بدن بزنه کامل و بدون اون فقط فشار میاره معمولا روی حریفتون، ولی بی تاثیر نیست و کاملا بدن زدن روی حریف میتونه روی شوت زدنش تاثیر بذاره و کاملا شوتشو خراب میکنه، مثل مثالی که روی تصویر میبینید. اما از این قضیه هم که بگذریم میرسیم به یکی از مهمترین مسائل، یعنی سکند من پرس یا بازیکنی که برای پرس کردن میاد نزدیک بازیکن حریف. پارسال واقعا جواب بود، ولی امسال عین یه بمب ساعتیه و اگه اشتباه ازش استفاده کنید حتما همون لحظه میتونید گل بخورید و مثل صحنه هایی که میبینید بهتون ضربه میزنه که راحت با نگه داشتن R1 میتونید گل بخورید. دلیلش هم اینه که پاسا امسال خیلی سریع شده و خیلی راحت میشه به دفاع نفوذ کرد که نباید این کارو انجام بدید، و معمولا هم وقتی R1 رو نگه میدارید بازی مدافعای مرکزیتون رو انتخاب میکنه برای پرس کردن که همین باعث میشه یه گپ بزرگ توی دفاعتون ایجاد بشه و سکند من پرس رو باید توی نیمه زمین حریف برای پرس از بالا و کناره های زمین ازش استفاده کرد که برای زدنش هم باید R1 یا RB رو نگه دارید. ولی پرس کردن 2 نفری توی بازی فوق العاده کاربردی و برای یارگیری امسال خیلی به درد میخوره که باید 2 بار R1 رو بزنید و نگه دارید تا بالای سر 2 تا از بازیکناتون اینجوری آبی بشه و برن یارای حریف رو بگیرن. این میتونه توی کاتبک ها به کارتون بیاد و باعث بشه تا نذاره حریف به راحتی به دروازه نزدیک بشه، یا توی پرس کردن از بالا بازیکناتون رو پخش کنه تا بازیکنای حریف رو بگیرن. البته از اینم نباید امسال خیلی استفاده کنین چون میتونه دفاعتون رو خالی بکنه. کلا توی همون سکند من پرس هم سعی کنید وقتی از کناره ها میخواید پرس کنید یه بازیکن رو برای پرس کردن بازیکن صاحب توپ بفرستید و خودتون به صورت دستی توی محوطه یارگیری کنید. توی FC26 هم دفاع طوری شده که بازیکن حریف راحت میتونه حداقل یه دفاعو برداره. پس حتما سعی کنید با سکند من پرس توی زمین حریف با 2 تا بازیکن به حریف نزدیک بشید تا شانستون رو برای گرفتن توپ بیشتر بکنید. توی FC25 خیلی دفاع خشن و سریع توی بازی متا بود، اما امسال اصلا جواب نمیده و یکی از دلایلیه که گل زیاد میخورید که کلا باید روش دفاع کردنتون رو نسبت به FC25 تغییر بدید و توی FC26 باید با حوصله دفاع کنید و تا جای ممکن مخصوصا با مدافعای وسطتون اصلا تو پای حریف نرید و وقتی که ضد حمله میخورید یا حریف حمله میکنه به جای اینکه با مدافعاتون سویچ کنید و برید تو پای حریف که باعث بشه فضا ایجاد کنید و خیلی راحت تر گل بخورید، اصلا به مدافعاتون دست نزنید و بذارید شکل دفاع حفظ بشه و با هافبکاتون برگردید عقب و اینجوری توپ حریف رو بزنید. با انجام دادن همین یه دونه کار میتونید جلوی خوردن خیلی از گلا رو بگیرید. اما برسیم به ترکیبتون که با اینکه تله آفساید اتوماتیک میشه گفت تقریبا از بازی حذف شده، ولی بازی کردن روی عمق دفاع 70 میتونه همچین چیزی رو براتون داشته باشه توی بازی و این عمق دفاع متاس رو توی بازی
معمولا همه ازش استفاده میکنن. اما توی پلیر رولا مهمترین پلیر رول مربوط میشه به پلیر رول دفاع چپ و راستمون که باید جفتشون روی فول بک و دیفند باشن که اینجوری نزدیک به مدافعای وسط بازی میکنن و میتونید اینجوری توی ضد حمله با سویچ کردن روشون به آوردنشون به وسط اینجوری شانس حریف برای رد شدن رو کمتر بکنید که خب توی بازی باید تمام تلاشتون رو بکنید که تا آخرین لحظه هم روی مدافعای وسطتون سویچ نکنید. داخل هافبکاتون هم اگه با هافبک دفاعی بازی میکنید حتما روی هولدینگ بذارید پلیر رولشو. اینجوری توی ضد حمله ها برمیگرده عقب و یه دونه مدافع اضافه محسوب میشه توی خط دفاعتون. اما اگه هنوزم با رعایت کردن این نکاتی که گفتم توی دفاع کردن مشکل دارید، بازی کردن با ترکیبای 5 دفاعی یکی از بهترین راه‌هاست برای اینکه جلوی خوردن گل رو بگیرید که میتونید اگه توی کریر یا آلتیمیت تیم بازی میکنید یه ترکیب بجز ترکیب اصلیتون درست کنید که با 5 تا دفاع اینجوری توی بازی میتونید با زدن این جهت روی ترکیبایی که سیو کردید سویچ کنید و هر لحظه که میخواید میتونید ترکیبتون رو از ترکیب اصلی که چیدید به ترکیب 5 دفاعی سویچ کنید و با این حرکت میتونید نتیجه بازی رو نگه دارید. توی FC26 برخلاف پارسال که میتونستیم پا انداختن و اسپم کنیم و همینجوری پشت سر هم پا بندازیم، امسال اصلا نباید این کار رو انجام بدیم و فقط وقتی به بازیکن حریف نزدیک شدیم باید پا بندازیم تا توپو بگیریم، چون سرعت بازی روی هر دو نوع گیم پلی که وجود داره زیاده و با پا انداختن میتونید جا بمونید از سرعت بازی. اما یکی دیگه از چیزای به درد بخور توی دفاع استفاده کردن از کویک تاکتیکاست که فقط باید توی جهت بالا رو بزنید تا پنلش باز بشه که توی دفاع کردن امسال فقط تله آفساید که به درد میخوره و با 2 بار زدن جهت بالا میتونید کل خط دفاعتون رو یه مقدار بیارید جلوتر که توی آفساید گیری خیلی میتونه به دردتون بخوره و باید ازش استفاده بکنید. و پرس تیمی علاوه بر این که خیلی تأثیری نداره، استامینای بازیکن‌ها رو هم کم میکنه و فقط باید از پرس تیمی وقتی استفاده کنید که کورنر کوتاه زده میشه تا بازیکنای حریف رو توی محوطه پرس بکنن. امسال مهم نیست که چقدر خوب دفاع میکنید، بازم پیش میاد که امسال حریف رد بشه و اونجاست که آخرین امید به گلرتونه، جایی که عملکرد گلرها فوق‌العاده است و با یه مقدار مهارت توی سویچ کردن میتونید خیلی از گلا رو نگه دارید و جلوشون رو بگیرید که برای سویچ کردن هم میشه با فشار دادن آنالوگ راست و بردنش به هر جهتی که میخواید سویچ کنید یا با 2 بار زدن مثلث گل رو ببرید به تیر 2 و بعد با یه دونه زدن مثلث دوباره کنسلش کنید تا برگرده به تیر 1 و با تکرار این حرکت میتونید گل رو راحت سویچ کنید و توی موقعیتایی که میدونید قرار ضربه به کدوم طرف زده بشه یا میخواید مهاجم حریف رو فریب بدید میتونه فوق العاده به دردتون بخوره. خب بچه‌ها، اینم از این ویدیو. تمام نکاتی که امسال توی FC26 باید داخل دفاع رعایتشون کنید. اگه سوالی داشتید حتما توی کامنت ها ازم بپرسید و تا ویدیوهای بعدی catch you later boy.